دوستا در یک استرالی دیگر رسیدیم که مابین چی کالاهای آذرگی اشته. بازم پرسان مونیم که زی آیا می لونگی هم است یا نیه، چرا که لونگی را بخی از بینم زی لباسا گم کده. خب نوتوره نمگه لاله جان خوبه؟ جان جور بخیر. لاله جان امی دیگه کالای آذرگی خوب مابین استال شم یا مابین دکانای شم معلوم میشه. امی یک چیز که از مابین امزی رواج آذرگی گم شده بالکل نیه، لونگی آذرگی چرا نیه برای فعلا امروز که شما دکان زدین؟ در کل لونگی در فرهنگ از شما تحمیل شده. لونگی مربوط به قوم هزاران نیست. چون ما در بین برادرای پشتون بودیم بازار تابال شدیم، بنابراین اوری فرهنگ بود چندان نشه، ولی لونگی ما مطمئنم که مربوط به مردم هزاران نیست. مردم هزاران از کلاهای قرص متاسفانه فعلا در دست نموند که مثلا نمایش می‌آوردن میشه. کلاهای قرص که ترک مبشد. در کل هزاران هم قوم تبار علیه. دیگه در دست هست می‌کنم و تمثیل تهیه کنم آوردن. بسیار خوب جار باشه. دوستا قد از مو زیاد صالحی برارم است که اینا خودگونشم چینل داره، چینل خودگونشم است. دیگه تایم نیوز را مینا کسی پیش مبره. سرجیس خوب هستین جانشم جوره؟ تشکر آقای عزیز دلنواز، مهربانی خوب هستم. شما چطور هستید؟ شکر سر. امروز که دی نمایشگاه هزارگی مادین چطور احساس مونین؟ چیز فیلینگ دارین؟ چیز گفتنی دارین؟ آقای عزیز دلنواز یک فرهنگی هر قوم که باشه شناخت از او باعث بقای از قوم است، لیکن فرهنگی تر این رقم باشه که صرف یک روز مو برای فرهنگ نداشته باشی، بلکه فرهنگ را من زندگی خو مو باید پیاده کنی. هر چیزی که مو البته در من بدقسمتی من فرهنگی آذرگی روز فرهنگی آذرگی مو اوشمونی، لیکن مو در دیگر روزای مو که است شرمده مو مایه، ننگ مو مایه، همزو چیزا پوشیدو و همو چیزا استعمال کدو ای پی زیادتر آدمار که است همی چیز دیده موشه. اگر همو چیزا را که است اونا موکشه باعث تمسخر اونا قرار میگیره. همی دیگه همینای زیادتر ای که مطلب کلچری آذرگی را منو و چیزا منه برگزار منه. همینا خودون چیزی است در اکثر جای ما میگن که مطلب دعای همی تمام خود زندگی هم دینا که است منیش یک قطره کلچری آذرگی نیه. بسیار خوب جار باش. مهربانی. زنده باش.